به نام و یاد خداوند یکتا. ارجمندان عزیز سلام. به تماشای این گزارش ما همچنان خوش آمدید. به یک کوچه آمدیم که من از این کوچه البته گزارش داشتم به سمت پارک شهر نو. از همین کوچه مگرم از این قسمتش نه، قسمتی که نزدیک به پارک شهر نو است از اونجا گزارش داشتیم، اون منطقه رو معرفی کردیم. حالا به یک بخش دیگه از این کوچه آمدیم که نزدیک خانه جنرال صاحب دوستم است. در 10 قدمی ما خانه جنرال صاحب است. اون طرف ما نمیتونیم که تصویر بسازیم، اجازه نداریم، اما این طرف پارک شهر نو میریم و اینمی سرک به نام جامی وات است. ماما ابراهیم است، کمک ما میکنه، سابقه دار شهر نو است. من خجالت نمیفهم. سلام صبحتون بخیر. تشکر از اینکه امروز بازم با ما هستین و ببین که خانه ها از کیا است اگر به یادتون باشه. از چرا نمی‌بود بخیر اساسا میگم دیگه خانه. بسیار خوب. میگن کی خانه همکار ماست؟ ما نمیفهمم. من رستم جانشون است، می خانه از رستمشون است. خانه غیر رسولی. بسیار خوب. زندگی میکنه. خیلی خوب. و این طرف هم خانه قدیمی است. این خانه قدیمی است که سابق مانده ایجا. دیگه این خانه یک شخص بود به نام کوکوجان میگفتنش در قدیم سالار. کوکوجان؟ کوکوجان. کوکوجان. خانم بود بالا. خانه از بود به نام دخترکش نبات اینا، نام دخترش بود. ولی معلوم نیست که از خودشان است یا فروختن. دیگه معلوم نیست که فروختن یا نه. خانه قدیم است. خدا کنه نفروخته باشه. ان شاء الله نه. میشه یک روز نواز کاوسشون به. سلام علیکم. شما کاکا کجا زندگی میکنین؟ در کدام خانه؟ این خانه کرایی است؟ های نمی کرم. یا متو مفت شیشته؟ نه کرمی. چند سال میشه؟ یار 5 سال میشه خود از 5 هم کمتر زیاد شد دیگه. 5 سال خود کرا نگرفت. خب اصلا مالک سابقه از کی است؟ مالک سابقه دیگه. نامش میفهمی؟ نه نام اینو دیگه آدیش اونجا اونو بلنده گو بیادرش است. اینجا سای منصب هستن. سای منصب هستن. عالم در افغانستان هستن. های نمیجا خانه شان. مگم نامش نمیفهمی؟ نه نامش. تشکر. اینجا بچه زندگی میکنه یک معلم است. خب معلم است. نام خدای این نواسای کاکا نباشه کلش. چند تا از 10 تا زیاد است انشالله. کدامش میتونه گپ بزنه؟ کدامش میتونه گپ بزنه؟ بیا اینجا بیا. نام چی است؟ بلال. بلال. او کاکا چیت میشه؟ کدام؟ اون ریش سفید کجاشته؟ آجی بابای. آجی بابایت است؟ خب چند خور چند بیادر داری؟ 2 خور دارم 2 بیادر. او خیلی قضیات از کی است؟ امیت است. اما خود چه خب آفرین. خب میمان آمدن. کاکا در این خانه زندگی میکنه؟ جان این خانه آقای فرعی است، نفجان فرعی. این درخت‌های عکاسی میگن؟ نه درختان خودروست. عکاسی نام زمین نیست، فرادریام نام برده از این. یه رقم گلکای سبزی کنید در سر کتاره کشاف میشه. خب اما خانه اکثرا دست چپ وقتی میبینین بلند منزلا تازه جور شده. او خانه قدیمی رو چپه کردن، دوباره مدرن، لوکس و مقبول تر ساختن. همونطور است نه؟ خانه قدیمی کمتر پیدا میشه، خانه یک منزله. این خانه رو چقدر مقبول ساختن؟ یک گراج، در سر گراج چند منزل دیگه؟ یک منزل دیگه با یک تخت بام. درباره خانه ها بگویم که باز یک تعداد گلوگزاری میکنه مردم که ولی خانه ما رو نگفتی. حالا منطقه به منطقه، ایزگاه به ایزگاه میرفتم، حالا کوچه به کوچه میرم، برای رویز کوچه به کوچه میریم، مردم میگه او خانه ما رو نگرفتی، او دیوالکش نشان ندادی، او پس خانگاه که ما رو نشان ندادی، او سراچگاه که ما رو نشان ندادی. از گپ مردم هیچ خلاص نمیشه. این خانه همین سالانوار سال پیشرفت شد. این چی نام دارن؟ میشه نام نوید مالک. اصحاب قصدنده این منطقه؟ بله 20-25 سال 30 سال میشه که خانه رو گرفتن. یکی از این خانه ها میگن که مربوط به سخنگوی رئیس جمهور است که را گرفته. صدیق صدیقی او طرف است یا اینجاست؟ بیاین این طرف دور میکنیم.
این خانه هم خانه قدیمی است. این خانه قدیمی هم نیست، تقریبا 335 سال میشه. 35 سال قدیمی نیست؟ از عمر من کده بالا؟ قدیمی ما بودیم کم از عمر خودم باشد. و از عمر خودت باشه کنه باشه. کنار باشه. اینجا همون کسایی که مربوط به جنرال صاحب دوستم است می باشند. ما نمیتونیم زیاد تصویر برداری بکنیم از اینجا. خانه قدیر جان است. این خانه کی از گفتیم؟ همین خانه آقای صدیقی که گفتم. این صدیقی کرا گرفته. کرا گرفته. صدیقی سخنگوی رئیس جمهور. اما این که سابقه دار این خانه کی است؟ قدوس خیاط بود. از چه کسه؟ خب میشه یکی از مردای قدیم از این کوچه را با خود داشته باشیم. میگن خانهش همینجاست. همینجاست درست؟ فعالیت نایه معلوم میشه که کم اصحاب ایستاده است، کثافات هم زیاد. بهار رفت و خزان آمد، برگاه مانند بنده حقیر و فقیر یک قسم زرد شده. این کوچه دیگه امنیت درجه یک خود داره. دختر خانه ببخشید من از لحظه که شروع کردیم جنرال صاحب حال دیگه جنرال نه، حال دیگه مارشال صاحب. به خاطر که گاردای از اونا هست این منطقه این کوچه و مخاطر فرصتی هم هست، امنیت هم امنیت درست است. از هر نگاه این منطقه همه گپای خود داره. شما کم پیش بیاین که گپ بزنیم. سلام برسه. چطور هستین؟ قراری است انشالله؟ میگن شما سابقه دار این کوچه هستین؟ بله سیبی. همین همسایه‌تان رو میشناسین؟ همسایه را میشناسم. کلشانه؟ کلشان میشناسم. ای بیاین یک چند قدم بزنیم تا اونجا بریم. تا کجا بریم؟ تا این نمیدانه کوچه را بریم. همین جایی را که میشناسین بگوین برای ما در این خانه کیا بودن؟ اینی خانه مثلا کی سابق کی بود؟ حالا فروختن یا مالک اصلیش هست؟ ما حال فروختن مالک از این زیکیا خانه فرقمشر بود. کجا زندگی میکنن حالا؟ حال زندگی خودش فوت کرده، اولادایش خارج است. همه خارج هستن. خانه را فروختن. خانه را هم فروختن. این خانه هم از خودتان است؟ این از خود ماست. خانه یک منزله با مو سیستم قدیمی است یا چپه کردین و پد جور کردین؟ نه با می سیستم قدیمی است تا اون طرف هم خانه شماست؟ او طرف و صدیقی میگن کرا دادین شما؟ ها؟ و صدیقی میگن کرا دادین؟ نه صدیقی. چه گفتن به ما که صدیقی جد زندگی میکنه؟ نه صدیقی کرا ندادیم. خانه صدیقی اینجا یک جنرال هست بچه کاکایی. این خیلی ببینین که درست نیست. وقت را دی وقت نفر اصلی رو پیدا نکنین باز معلومات درست هم نمیرسه. خوب شد گفتین که نه تصحیح شد. ببین کم پیشتر بریم. و اینجا هم خانه است. خانه عبدالرب رحیمی و بچه‌اش خارج است. خانهشان از خودشان است. همون مردمای قدیم هستند در این خانه. مردمای قدیم هستند. بله. عبدالرب رحیمی چی کاره بودن؟ رئیس اسپینزر بود. هتل اسپینزر؟ آه. چی هتل بود اسپینزر یک زمانه؟ او خود مالکش ناشر بود. بله. باز این به صفت رئیس اجرایی. و اینی خانه هم تخریب شده و دوباره بازسازی شده. این از کیست؟ این چند دست شده دیگه. مالک اصلیش که هم دوره شما بوده اونا کی بودن؟ هم دوره ما که بودن عبدالقدوس خان بود، خیاط بودن. دو خانم داشتن که پس پیش همون شیشتن. حال دیگه او خانه فروختن خانه را. فروختن. چند دست شده حال خانه در لوکستر هم جور شده. جور. و آمدیم اینجا خانه سفید است. اما خانه قدیمی امیر رقم بود، یک دونه دروازه خرد داشت، یک دونه دروازه گراج. یا معظم رحیمی است.
خانهشان. از اون سر تا این سر است. تا این سر است. نه او دیگه خانه چیزی. اینجا یا هم فروختن یا خریدن نو. این خانه کتاره داره؟ اینجا مالک قدیمیش کی بود؟ مالک قدیمیش یونس نوری. یونس نوری. چی کاره بودن میفهمین؟ مدیر عمومی بودن در وزارت فوایدنامه. او خودش فوت کرد، باز خانمش بود، باز بچه‌اش بود. خانه از خودشان از فعلا سودا نکردن. فروختن. و اینی خانه؟ و این خانه از سید محبوب است و امیال فعلا هم است. هنوز هم است. و دیگه این خانه مربوط به همیشه است؟ او پالود یا یک. خب یا کل شکیز در یه واقع فولادی. دیگه از استاد قاسمی است. همی دیوار سرخ؟ نه، این یک گاروجک است. خب این مربوط از این نیست. این بازخانه داره دیگه. خب دیگه جای داره. قاسمی است. استاد قاسمی. حالا مالکش است یا فروختن؟ نه، مالکش است. سونه خودشان هستن؟ خودش خریده، یک تقریبا 14 سال میشه. 14 سال میشه. و این خانه سرخ؟ این خانه سرخ است. این خانه از چیز بود. سلام بچه خاله. واید بود، واید مشهور به دیوانه بود، اما برادرش مدیر ترافیک بود و باز فروختن دیگه کسا خریدن. همراه همسایه دار معرفی شویم. بازم سلام. سلام. شما پدر رستم رسولی هستید؟ بله. همکار ما. همکار شما. بله. شما سابقه داری کوچه هستید؟ تقریبا سال 60 است که ما هستیم. بله. که خود سال 60. بله. و قبل از او دیگه این خانه میراثی پدرای ما بود که از مادر کلان بر ما مونده بود. تقریبا 80 سال. از مادر کلان یا پدر کلان؟ مادرم که باز او بر ما رسید، باز ما رو آباد کردیم. مردم این از مادر کلان تالی کرده، ما از پدر کلان تالی نکردیم. بله دقیقاً. خب در مجموع تاریخچه از نه شاید 80 سال شده که اینجا منتقل هستن. اینجا شیرپور بود، اگه یادتون باشه. یاد من چی است؟ یاد شما؟ بله شیرپور قطعه بسیار کلان بود که اینجا طولای اسفار بود. یاد شما باشه وقت. بله طولای اسفار بود که اینجا اسفار حساب میکنن. بازی که انقلاب آمد و تغییرات گپ آمد دیگه منطقه تغییر کرد. شما همینجا کلان شدین؟ ما اینجا کلان شدیم. بله. جالب است والله. ما اینجا خواندیم. از امدورای شما کیا بودن؟ میشه نام بگیرین؟ خب کاکا رو از چه وقت است میشناسین؟ عمر جان بچه خالی ما میشن. اصلی؟ زادگی همین هستن. بله. این شارنوی اصلی همین است که مانده داره. دیگه زادی از همین کوچه هستن اینا. شما حتما در 12 ساله که بودین یکی دیگر رو میدیدین؟ بله میدیدیم. یک وقت بسیار خرد بودیم که با هم میدیدیم. یادم میاد. او زمان چقدر مقبول بودین؟ حالا مقبول هستین؟ وقتی بچگی باشین باز چرا مقبول میباشین؟ سفید شدین دیگه. ببخشید شوخی کردم. ببین کمی پیشتر بریم. شما اگه بیکار هستین همراه ما برین تا اونجا در رابطه با همسایا بگین، در رابطه با ای بگین که وقت دیگه این خاکا نبوده حتما. این خاکا نبود، اینجا شکل دیگه بود که ساختمان اساسی سنگی بود. دیوارای سنگی داشتن که تا آخر تا سرتاق شبرای سنگ کار شده بود. این خانه و این خانه دیگه هیچ یک هندو میشست و در این خانه هم یک هندو میشست. این خانه سفید سفید است. بله وقت یک هندو میشست که ما مناسبات بسیار اصلا نداشتیم که وقت نبود که مسلمان است یا هندوست یا از نگاه مذهبی هیچ تفاوتی نداشتیم. حتی رفت آمد فامیلی داشتیم. مرده و زنده عید مبارکی و تبریکی سال نوی از نو و ایسا که گپاک بود دعوت میکنن با میشه که ما اشتراک میکنیم. هیچ ممانعتی نداشت. تفاوت نبود. اصلا هیچ تفاوت نبود و هیچ یک همدلی خاص بود. احساس نه از مذهبی و نه از کوچگی و نه از قومی. اونجا نامش چی بود؟ نامش ایجی سنگ بود. اصلا سنگ داشت. سنگ خوبی داشت. بله و جالب چیزی که یک هندی دیگه اینجا بود. ده اینجا؟ یک اینجا همین خانه نمیخوره دیگهش. یک هندوی دیگه بود. اونا همینجا زندگی میکردن. از اون خانه کونه قدیمی بود که سال شاید 80 سال یا 100 سال قبل اعمار شدن. اما اون خانه حال تقریب شده دوباره از نو جور شده. هیچ یک نانویی زنانه نبود. بس در داخل همین یک نانویی زنانه نبود
باز مردم ما خود نانای خود می‌آوردیم خمیر خدا کلا می‌کردن می‌آوردن اینجا باز پخته می‌شد. نان تنوری پخته نان می‌کردن. تندوری خانگی بله. یک نانوایی زنانه بود و یکی نانوایی زنانه دو طرف دیگه پیش خانه دیگه از خانه شما بود بله. در خانه از نام بود. نام نانوایی چی بود؟ مادر زرگونه بله. به نام مادر زرگونه مشهور بود. او زرگونه یک ام نانوای. ام نانوایی به نام مادر زرگونه. شخصیت زرگونه کسی بود که راجع به خودش اگه وقت داشته باشه بعد چرا نه؟ یک دخترک از زارگی بسیار مقبول که مزین با لباس بسیار فولکلوریک اصیل ازارگی مزین میشد. کلاهک داشت که شلوار در بینش و چی بود لباس بسیار ازارگی منحصر به خود بامیان بود نمی‌فهمم از کجا بود. او رو می‌پوشید بسیار اینجا کار می‌کرد. بازنمو زرگونه بود که مشهور به نام نانوایی مادرش به نام نانوایی زرگونه شد مادر زرگونه. ما اونجا میومدن باز مردم کلی نان خبخه می‌کردن. دیگه پس می‌رفتن اونجا باز وقتی که حال کوچ کده جالب اینجاست که امیالم و رفت آمد امروز داره تقریبا 20 سال میشه که مادر زرگونه هایتون رفت آمد. نه سیالی بله مادر زرگونه میاد سیالی شرکی هزار هستن. هزاره هستن تا امیال میان خانم ما در ایدان میان باشه ایدانه میان باشه نگان چیز مادرشون میکنه لباس اگه خارج از استفاده میشه برشون میمونن اونم روابط مونم تاسانه است من نگان خبر میگیرن میرن. خیلی خوب خیلی خوب. بس 20 سال این خانه همون لالاوندو بوده. این خانه لالاوندو بله. خوب خانه کلان ما از خودشون شخصی بوده شخصیت خودشون بود بله. اما فروختن. فروختن بله. و اینجا خانه که این دو جان هم دوره پانتون ما بود. حال فکر میکنم دو سالی سری خانه یک ترمیم شده. اما تعمیر داخل فکر میکنم قدیمی است. همین قدیمی است که چی یک رنگ روغن شده. یک دیوارش چتکایی بود وقت پلاسترای چتکایی بود او را تراشیدن. حالا پلاستر صاف پاکستانی دیگه این سیستم پاکستانی است که دوباره چیکار مزین ساختن و جالبش این است که نمو لوحه جامعه واد این کوچه به نام جامعه واد بود. بله میگن این سنگ از بسیار قدیم است. این از شاید 100 سال شده سنگ. از این سنگ که اینجا این در دوران ظاهرشاه کردن اما در تذکره به نام جامیوات است. همین تذکره چیز تذکره شما. اول مارکات میتونه کوچه جامعه واد. کوچه جامیوات اما این مشهور به نام اما اینجا یک دونه سنگ دیوار است. بله یک دونه سنگ این چیز دو دیوار اول آخر کوچه اونمو سنگ مطال نگاه کرده بود خانهشون به خاطر که دیوار چپه شد بازی سنگش میخواستن که دوباره نصب کنن نتونستن چون دیوار پسایی بود بازی سنگ نگاه کردیم داخل اولی از آخر وضو از خوب او از خیشای ما بود خانه او رو فروختن برای کمپانی دیگه اما سنگ شما نگاه سنگ کردید نگاه کردیم به خاطر اینکه یک عزت تاریخی داره تا حس شده 1.5 برابر شماست. بله بله جالب است. جالب چیزی که کل کوچه شارنو همین نامگذاریشون به اساس یک شخصیت بوده. مثلا جیاکوب یک کس بوده که اهدا کرده زمین جیاکوب زمین مسجد خودش ادیه کرده اهدا کرده به مردم به او خاطر الان به نامش است. آره به نامش است و شاید صدها سال دیگه به نامش باشه. بله و اینجا ما در چارایی آمدیم. این راه به طرف کجا میره؟ این دیگه طرف لیست خونه میره از این چایی باره این طرف کومی است خود چاری خود شهید موقعیتش در خود سرک است. یک قسم اگر اجازه باشه در خود شهید بفرمایید. رقم چای خانه واره اگر یاد شما باشه مردم میگفتن وقتی که این سرک اعمار میشد پدرای ما قسم میکنن و مادر کلان ما قسم میکرد مادر پدرم قسم میکرد وقتی که این سرک اعمار میشد در خاک اندازی بود و در اسکیچ بود اینجا یک بزرگ بود به نام شهید وقتی که میگه گادیو میومد گادیو وقت در سرک تیر میشدن گادیو 200 و 100 بود شاید یاد شما باشه وقتا شنیده باشین بعد میگه وقتی میومد به احترام از زیارت چپا میشد گادی چپا میشد از توانایی نمی داشت که گذر کنه حرکت کنه و جالبش اینجاست که چرا موقعیت شهید بین سرک مونده تا با وجود پروژه اومده میتونن که این طرف بیارن سرک رها کنن بولدوزر که میومد که ایره ورداره زمین بولدوزر مشکست بنو کلانیش مشکست و توانایی از نداشته که شهید از بین ببرن و یا ایره گوشه کنن به همین دلیل تا هنوز شهید جایش دلیل اینمی بزرگیش و یک کرامت داشته حتما که تال نبود اوجا سیف است و رنگ میکننش یک شهید 40 نفر هستن 40 نفره که در جنگ چی شهید شدن اینجا در سیاچا وارد که انداختنش و بسیار پربرکت شهید پاک است که مردمایی بودن که در راه وطن جان دادن جنگ انگلیسا این خانه از کی اسم میفهمید؟ واینجانشان بچه خودشان یاد است که اوامه ترسی سردارمین بله از ناز که آل رفت آمد فکر میکنم دارن و این با کرایه دارن یفهم چیکار گرا دادن فکر میکنم کرایه دادن و خودشون رفت آمد دارن
خانه مصطفی بوده. مصطفی سر بودن بله. بچه زیاجان میاجان بله بچه از اینا هم دوره پانتون بود. بچه‌هایشان مادرشان بزرگتر بودن. دیگه حالی ما تکرار داره خانه را از اون خانه اصیل شارنویس است. راکت نمیفهمم یک دختره که 4 سالم شهید شده ایران وقتی راکت کو وقتی راکت. همون جنگای داخلی جنگای داخلی از طرف حالا هیچ کس نیست که ما در جنگای داخلی بگویم ما راکت زدیم و ما تفلکا را کشتیم و دیگه گپ. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.